با جلسه 4 آموزش میکروآرم دپر هستیم. خب دوستان، من همونطور که تو جلسه قبل گفتم این جلسه قرار بر این شد که جلسه آخر باشه، ولی خب من اومدم دیدم یه پروژه اگه با هم انجام بدیم هم بیشتر درک بهتری از این آرم داریم، هم یه پروژه به حالتهای مختلف میبینیم، نکاتی هم که نیازه داخلش بهتون میگیم. یه چند تا مورد بهتون اول بگم، شاید این جلسه کمی طولانی بشه یا اینکه دیدیم خیلی دیگه زمان بر شد جلسه دیگه هم اضافه میکنیم به این پکیج. بعدش ما اومدیم یه پروژه دیگه به سولوشنمون اضافه کردیم به عنوان دپر کاستومر پروژه. اینو اضافه فقط کردیم، کاری انجام ندادیم. بعدش اومدیم یه تحلیل کوچیک بهتون بگم. این پروژه که میخوایم انجام بدیم بزرگ نیست، خیلی خیلی کوچیکه، فقط مبنی بر این که یک عملیاتی رو انجام بدیم مثل فرمای قبلی. تفاوتش اینه که 2 فرمه هست و یه رابطه بین جداول داره و اینکه از کامپوننت دیوکسپرس توی این آموزش داریم استفاده میکنیم که هم من خودم تسلط بیشتر دارم کامپوننت دیوکسپرس، چون چندین سال اصلا با هیچ کنترل خود ویژوال استودیو اصلا کار نکردم، کلا با کامپوننت دیوکسپرس کار میکنم. همین که شما بدونید که با کامپوننت چقدر قشنگتر میشه برنامه حرفه‌ای پیاده کرد. شما امکان داره با همین یه آموزش کوچیک بتونید پروژه‌های خیلی خوب و شکیلی رو پیاده کنید. یه چند تا نکته‌های خوب عمل، یعنی کاربردهای خوب دیوکسپرس رو اینجا بگیم، نه همشون، چون واقعا دیوکسپرس بزرگه، واقعا امکانات بالایی داره. سعی می‌کنیم یه چند تا امکانات کوچیکش رو بگیم، با همین امکانات کوچیک ببینید چقدر میتونید پروژه رو راحت پیاده کنید. خب من یه توضیح کوچیک بدم. من جدول کاستومرم رو تغییر دادم با این فیلد هایی که میبینید و ببخشید از دور کرونا همون قشنگ خارشی شدیم. این یه جدول کاستومر داریم و این جدول کاستومر دور قبلیاتون میشه. کاستومر نیم داشتیم، یه تل، اینا رو تغییر دادم با این فیلد هایی که میبینید و یک فاکتور اضافه کردیم، یه جدول فاکتور اضافه کردیم با این فیلد هایی که میبینید. رابطه 1 به چند داره این، فقط من فکر کنم این باید تغییر کنه، این باید این باید بیاد به این سمت و این رابطه شو درست کنم. این میاد بالا، عزیز درست بگیر. این میاد آیدی اینجا و اینم میاد برای این کاستومر آیدی. الان رابطه شون درست شده. رابطه همچنان فقط اینو بدونی. حالا من چون با ویدیو سریع زدم یه خورده مشکل داره، نمیخوام وقت ویدیو رو بگیرم. فقط اینو بدونی قبل از اجرای هر پروژه امکان داره یه مشتری، نمیخوام بگم مشتری بزرگ داره، من خودم پروژه خیلی کوچیک میگیرم، خیلی سریع هم پیاده میشه، وقتمو تلف نمیکنم تو پروژه کوچیک. سود خوبی هم از اینو فقط به دوستانی میگم که میخوان تازه شروع کنن و میترسن، پروژه کوچیک بگیرید، سود خوبی هم داره، سریع زده میشه. بعد از یک مدت روال کار دستتون میاد و میتونید راحت پروژه کوچیک رو سریع بزنید، به اون هزینه‌ای که میخوایم برسین و بریم سر وقت پروژه‌های دیگه و تبلیغات کارتون میشه این پروژه کوچیک. خیلی مهمه. ولی خب حالا ما این روال بهتون میگیم ببینید چطور میشه خیلی ساده پیاده کرد. جدول فاکتوری که پیاده کردم شاید الان برای خیلی سوال شده باشه چرا اینجور پیاده کردیم. من فقط یک روال کوچیک ساده رو دارم پیاده میکنم. درسته جدول فاکتور خودش امکان داره از چندین جدول جدا پیاده بشه، یعنی چی؟ یه فاکتور باشه، یه جدولی باشه برای دیتیلز فاکتور، یه جدولی باشه برای تماس‌های، شماره تماس‌های، کامنت‌های، توضیحات جدا. بستگی به نوع طراحتون داره چطور دیتابیستون رو طراحی کنید که شما بیاید کار کنید. امکان داره چند نفری به یک نقطه مشترکی برسید که جداولتون رو اینجوری بشکنید و پیاده کنید. مثلا خیلی راحت بهتون بگم، شما یه فاکتوری میگیرید، این فاکتور ما یه بخش ثابتی داره،
شماره فاکتور، تاریخ فاکتور، فروشنده یا خریدار. این من آیتما برای بخش ثابت خیلی ساده گفتم. و بخش بعدی که میشه جدول بعدی میشه بخش دیتیل فاکتور. یعنی چی؟ یه فاکتور یه دیتیلی داره که برای مثلا آقای قنبری زده شده. این آقای قنبری چه چیزایی خریده؟ ماست خریده، نمیدونم گوشت خریده، نمیدونم نخود خریده، لوبیا خریده، هر چیزی، قطعات کامپیوتر اومد خرید، مثلا یه کیس گرفت، یه مینبورد گرفت، یه نمیدونم پاور گرفته، هر کدوم از اینا میشه دیتیلز فاکتور. پس این جدول فاکتور ما با دیتیل فاکتور ما رابطه یک به چند داره. یعنی یک فاکتور امکان داره چندین دیتیل داشته باشه. همون جوری که کاستومر ما رابطه یک به چند داره با فاکتور. یعنی چی؟ یعنی یک کاستومر میتونه چندین فاکتور داشته باشه. امکان داره شما یک مشتری ثابت داشته باشین، اون کارفرمایی که داره این حالا پروژه برای خودتونه یا برای کسی می‌نویسید، در نظر بگیرید که مشتری داره، مشتریاش ثابته، امروز 10 تا جنس میخره، فردا 20 تا میخره، 2 روز دیگه یکی میخره. پس باید رابطه مشترکی باشه، رابطه یک به چندی باشه که اینو پیاده کنه. خب من زیاد در مورد این رابطه‌ها اینو توضیح نمیدم. این بحث تایید تحلیلی که غالبا کم کم خودتون بهش مسلط میشه. خب این فیلدایی که گفتم و من اومدم توی بانک پیاده کردم جدول کاستومر که 2 تا فیلد داشت و تغییر دادم و یه جدول فاکتورم اضافه کردم که می‌بینی با همون فیلده. چرا من ویزوی این وسط گذاشتم؟ اینا رو داریم میگم چون تو روال کاریتون واقعا تاثیر داره. شما ببینید میاد یه پروژه میگید 2 نفر میخوایم با هم دیگه پیاده کنیم. یک نفر کار فقط دیتابیس انجام بده، یک نفر فقط کار یو آی انجام بده. این وسط باید یک نقشه راهی باشه. یعنی چی؟ یعنی من نیام اینجا بگم نام مشتری فینگلیش بنویسم، سمت دیتابیس که بیاد بنویسه کاستومر نیم. حالا این فیلدش شاید چون کمی ساده هست بگم آقا میفهمم این 2 نفر، ولی زمانی که وارد فیلدهای زیاد میشیم، فرمهای دیگه میشیم، شاید یک میشه گفت یک فیلدهایی باشه تخصصی باشه، یکی بیاد فینگلیش اینو بنویسه، یکی بیاد نه اسم انگلیسیش رو بنویسه. خب این وسط باید این 2 طرف بیان دوباره کنار هم بشینن بگم آقا منظور من از اون فیلد این فیلدته، تو اینجوری نوشتی من اینجوری. خب این خیلی بده. بعد فکر کنید شما پروژه‌تون خیلی بزرگ بشه، نیاز باشه برای پشتیبانی نیرو بگیرید. اینا رو میگم برای شاید الان شما تا شروعی کار باشین این ویدیو رو میبینید، برای آیندهتون خیلی به درد میخوره. شما که پروژه شاید بگید الان خودتون 2 نفری بخواید پیاده کنید، بعدها برای پشتیبانی ان شاءالله اگه فروشش خوب بود بگید چند تا نیرو بگیرید. خب باید نیروی نقشه راهی داشته باشن که این نفر اینجا تغییر داد منظورش اینجا چی بود. وقتی کاستومر نیم رو تغییر میدی، مثلا نوع فیلدش از استرینگ اگه بکنی مثلا به یک دیتا تایپ دیگه، اون سمت اون طرف بدون منظور از کاستومر نیم فیلدش کدومه. این نباشه اینجا کاستومر نیم باشه اونجا نام فروشنده. اینا رو در نظر بگیرین که یه نقشه راه همیشه داشته باشید. نکته بعدی این ویدیو اینه که قبل پیاده سازی هر پروژه تحلیلتون رو بکنید. این نباشه بریم تو پروژه شروع کنیم بسم الله خب فرم ایجاد کنیم. چه فرمی رو ایجاد کنیم؟ فرم مشتری. خب فرم مشتری چه چیزایی داره؟ این نه اینجوری نباشه. اینجوری اصلا شروع نکنیم بهتره. اصلا برنامه رو ننویسیم بهتر، چون باید مطمئناً به بنبست می‌کنید. اول شما باید تحلیل کنید ببینید چه چیزایی می‌خواید، کارفرمای شما چه چیزایی می‌خواد. اصلا اون چیزی که بهتون گفته اومده فقط گفته آقا من یه برنامه فروش می‌خوام. خب از برنامه فروش چه چیزایی می‌خواید؟ شما بیاید حالا خودتون بشینید فکر کنید بنویسید، بعد بیاین بهش تعریف کنید آقا برنامه فروش ما نوشتیم یا تعبیر شما. تازه این آقا میگه چی؟ منظور من این نبود، من هیچ فیلدا رو نمیخوام، اینا رو میخوام. این خیلی بده. یعنی شما اومدین یه مدت وقت گذاشتین، وقتتون کلا تلف شده رفته پوچ.
اول به تحلیل تحلیلتون رو بکنید، با کارفرماتون بشینید، حتما ببینید نیازمندی های کارفرماتون چیه، اونو بنویسید برای خودتون، بعد بیاید تقسیم کار کنید، فیلداشون رو در بیارید. بعد اینکه در آوردید تو ویزو اومدین پیاده کردین، فیلداشون رو در آوردید، بیاید به کارفرماتون هم بگید آقا ما تحلیل کردیم، چنین نیازهایی داریم، چنین آیتمایی توی فرماتون هست، این فیلد این چیزا و این موارد هم پیاده میشه، ازش یه امضای کوچیک هم بگیرید. اون موقع چی میشه؟ نمیتونه دور بعد که شما برنامه نوشتید بزنه زیر حرفش. این وجود داره که بگن آقا کارفرما میاد شروع به کار میکنه بر اساس نیازهای خودش. اصلا این تو قانونه. دقت کنید شما وقتی یه ساملی که تولید میشه شما میگین اندروید اومد، خب چرا 1 اومد، 2 اومد، 3 همین به ترتیب همینجوری 4 5 نمیدونم اومد، همینجور داره ورژن عوض میشه. فقط یه زیبایی نیست که تغییر میکنه، نیازمندی های مشتریش تغییر میکنن. یعنی میاد مشتری کار میکنه میگه من تا الان نیازهای من این بود که من این فرمو دارم، ازش دارم این استفاده میکنم، حالا اگه میشه چنین امکاناتی بهش اضافه کنید، چنین گزارشاتی برای من پیاده کنید. شما امکان داره یه فرمایی رو تولید کنید، ایجاد کنید، بین مشتریتون بدید با چند تا فرم گزارش، بعد بگم آقا این بر اساس نیازتون. خب مشتری هم که دستتون درد نکنه من شروع به کار میکنم. اینجا میشه بخش پشتیبانی. اگر کاری ایراد داشت، باگ داشت، برطرفش میکنید. البته پشتیبانی خودش پولی داره، اینا رو در نظر بگیرید. بعد اینکه قرارداد اگه مثلا پشتیبانی 1 ساله رایگان داره، خب اون بحثش جدا، ولی بحث توسعه نرم افزار میگه آقا من چنین گزارشی میخوام، چنین امکانی تو برنامه میخوام. توسعه با پشتیبانی داره، دوباره میگم توسعه و پشتیبانی 2 تا آیتم جدا هست. پشتیبانی 1 سال اول رایگان اوکی، ولی توسعه بحثش فرق داره. من پشتیبانی این کدی که الان زدم اگه ایراد داره برطرف میکنم. زنگ میزنی مشکلی داری، الان بهت میگم چیکار کن که برطرف بشه. اگه از سمت ما باشه برطرفش میکنیم، اگه شما مشکلی داشته بهتون کمک میکنیم که برطرفش کنیم. ولی اگه توسعه باشه پول جدایی میگیرید، به حساب یه فرمی که اضافه میکنید یه مبلغی رو میگیرید، گزارشی که اضافه میکنید یه مبلغی رو میگیرید. اینا رو در نظر بگیرید. این نکاتی که توی پیاده سازی پروژه حتما در نظر بگیرید. حالا شما قبل هر پروژه برید یه تغییر هم بکنید، توی این ویدیو اصلا نمیگنجه که بخواید در موردش توضیح بدید. فقط یه نکاتی گفتم که شما بدونید اگه شروع کار هستید. خب من این فیلدها رو که الان تو ویزو گفتم برای چی ایجاد کردم، توی تیبلام ایجاد کردم. میریم بحث پروسیجر. من توی جلسه قبل یه دونه اد کاستومر داشتم با یک کاستومر لیست. اینا رو پاک نکردم که بهتون نشون بدم. کسایی که دیتابیس کار میکنن خب قاعدتا کارشون پروسیجر نویسی عمدتا کارشون اینه. البته نه این، چون دیتابیس حجم کار خیلی بزرگی داره. بحثش فقط روی این نیست که به یه پروسیجر بنویسن کارشون تموم بشه. نه، اگه برید کمی تغییر کنید ببینید دیتابیس ها هم درآمد خوبی دارن، هم روالهای کاری متفاوتی دارن. یکی فقط بیای کار میکنه، یکی نمیدونم نمیاد فقط دیتا کارش فقط پیاده سازی بانک مثلا از 0 تا 100 فقط میاد همین تی اس کیو ال میزنه، جدول پیاده میکنه. یکی میاد دیتا ویرهاوسش رو میزنه، کارهای متفاوتی میکنه. یکی از فقط همیشه اپتیمایز میکنه، کارش اپتیمایز کردن دیتابیس. میگم برید تحقیق کنید میبینید. پس صرف برای این نوع کدنویسی من میگم برای کسایی که دارن پروژه پیاده میکنن، اونایی که حرفه‌ای ان که میدونن نیاز نیست مثلا بهشون میگم قاعدتا اصلا حرفه‌ای ترن، این دست تو دست رو دست همیشه هست. ولی خب برای کسایی که تازه کارن یه چند مورد در مورد پروسیجر نویسی بگم. پروسیجر نویسی چندین روش داره، یعنی روش برای پیاده سازی و روش های متفاوتی. توی جلسه من اومدم چیکار کردم، گفتم اد کاستومر با کاستومر لیست. حالا فکر کنید من ادیت هم دارم، من بگم ادیت کاستومر، دیلیت کاستومر. تا تعداد پروسیجرهای من علیکی زیاد شده، این خیلی بده. یه روش کار چیه؟ میاد من
اکزیکیوت خودم میارم بالا، مودیفای میکنم. ببینید من جدا از فیلد هایی که دارم یه دونه کایندم گذاشتم. کایند من چیکار میکنه؟ زمانی که تو برنامه هستم، تو بخش چی هستم؟ افزودن برنامه. میگم حالا میخوام تو پروسیجر کاستومر اکزیکیوت من برو عملیات اینزرت هم انجام بده. پس میگم برو با کایند 1 عملیات اینزرت انجام بده. ولی اگه بخوام آپدیت انجام بدم چیکار میکنم؟ میگم برو همون تو کاستومر اکزیکیوت برو با کایند 2 برو. یعنی چی؟ من شرط گذاشتم، این دیگه شرط های دیگه چیز خاصی نیست. گفتم شرط اگر 1 بود بیا عملیات اینزرت انجام بده. گفتم اگه 2 کایند مقدار کایند من 2 بود else if کجاست؟ else if اگه کایندم 2 بود چیکار کنم؟ عملیات آپدیت هم انجام بده. و گفتم else if اگر کایند من 3 بود بیا عملیات دیلیت رو انجام بده. عملیاتی که توی بانک تغییر ایجاد میکنن تو جدول من تغییر ایجاد میکنن شدن چی؟ کاستومر اکزیکیوت. و عملیاتی که رو بانک تغییر ایجاد نمیکنن میام ازش گزارش میگیرم، کوئری میگیرم. یعنی من گذاشتم کاستومر کوئری، درسته؟ گفتم یه آیدی بهت میدم، حالا امکان داره نیاز من الان همین دو تا فیلد بود، یعنی آیدی بود فقط. گفتم اگه کایندم 1 بود کاستومر لیست، یعنی تمام لیست مشتریامو بده. اگه گفتم 2 بود بیا یک مشتری خاص، گفتم سلکت کن از جدول کاستومر. شرطش چی باشه؟ زمانی که آیدی همون مشتری رو فرستادن اون یه مشتری رو بفرست. حالا امکان داره شما بر اساس نیاز خودتون بیان بگید من ریپورت های دیگه هم دارم، میگن لیست چی میخوام؟ مشتریایی که از این تاریخ تا این تاریخ اومدن خرید کردن، اون میکنم یه کایند دیگه. اگه مثلا یه گزارش دیگه بخوام بگم لیست خریدهای این مشتری رو به من بده، میشه میشه گفت آره درسته، نه همون به جای آیدی چیه مشتری میده. میتونیم آره لیست خرید این دیگه میره توی خود فاکتور. حالا من اینجا یه مثال زدم، تو فاکتورین ریپورت ایجاد میشه. فقط نوع ساختار پیاده سازی رو گفتم، کوئری با اکزیکیوت جدا کردن ولی 2 تا فایل شد، ولی تعدادش امکان داره خیلی زیاد باشه. خود کوئری امکان داره همین 2 تا نباشه، 10 تا گزارش متفاوت باشه جدول وقتی بزرگ باشه. این شد پس نوع پیاده سازی خوبش. یه مدل دیگه هم چیه؟ هم اکزیکیوت هم کوئری هر دو بیاد توی یه فایل. بگیم کاستومر با ایف جدا کنیم، 3 تا ایف اول بشه همون 1 اینزرت 2 باشه، ویرایش 3 باشه، حذف، و از 4 به بعد بشه همون لیست مشتری و یک مشتری خاص یا خریدهای مشتری. تمام گزارشات این از کایندهای بعدی شروع کنیم بنوشتن. ولی من اینا رو جدا میکنم، اینجوری بهتره. میدونم الان کدوم قسمت رو کار دارم. تو بخش اکزیکیوت میخوام کدی تغییر بدم، تو بخش کدی نویسید. خب اینم از پروسیجرهایی که میخواستیم. من از قبل هم جدولشون رو ایجاد کردم، هم پروسیجرهاشون رو نوشتم. این اینزرتمونه اد کاستومر که اینزرت کردیم، 2 آپدیتمونه و 3 هم که دلیتمونه. خیلی ساده، 3 تا عملیات ساده رو گرفتیم پیاده کردیم و نوشتیم. این از فیلدها. فعلا تا اینجا کار با خودمون تموم. بریم پروژه خودمون رو ایجاد کنیم. اینا رو من میبندم. یه فرم بالا باشه. بریم توی اینجا. این رو من تغییر میدم، اسمش رو میذارم افارم میل اصل عادت.
واردش بشیم. اولین کاری که میکنیم مدلامون رو ایجاد کنیم. من یه دونه پوشه درست میکنم، میذارم مدل، یا میتونیم بگیم مدل یا میتونیم بگیم انتیتی، هر چی میتونید شما خودتون بگید. مثلا میگیم انتیتی. انتیتی. خب انتیتی همون رو ایجاد کنیم. میان یک کلاس ایجاد میکنیم، میگیم کاستومر انتیتی. خب پابلیک کنترل کادی میزنیم که مرتب بشه کداتون. خب چیایی داریم؟ پرا اینت آیدی. از ویزیو استفاده میکنیم، کپی میزنیم. پرا استرینگ اول اینه کپی بگیرم چند تا که از سریعتر کارمون پیش بره. اضافه ها رو بعدا میشه پاک. فرم موبایل و این هم آدرس. کامل توضیحات اینو اضافه میده. گفته بودم اگه برای اینکه میخوایم توضیحات بهتری داشته باشیم یک دیسپلی داریم که اتریبیوت توی دیسپلی درست بودن یوزینگش نیومد، پکیجش بس نصب نیست. نه اینا هیچ کدوم نیستن. قبلش من دپر رو نصب کنم ببینم اگه دپر رو نصب کنم شاید بیاد. ببینم نه دیتاتی اینجا کامپوننت مدل دیتا انولیشن داریم، اینجا نداریم. اینو من میام بالا نیوگت پکیج اینو نصبش میکنم. اسمشو میگیم چی؟ دیتا مدل. اگه درست حفظه باشه کامپوننت مدل، نه کامپوننت مدل بگیم که اشتباه ننویسیم. اما اولی اومده اینو نصبش میکنیم که وقت نره. حالا که توی نیوگت پکیج که هستیم بعد نصب این خود دپر هم نصب کنیم. یک دپر فقط یه فایل که دور قبل گفته بودیم دیگه کافی نیست فقط بنویسیم دپر، اما اولین فایل رو نصبش میکنیم. این هم نصبش کنیم که دپر اونم نصب باشه آماده به کار باشه. اینجا هم گفته بودیم دیسپلی چرا نیم حتما باید بذاریم که بیاد وگرنه نمیاد. خدا اشتباه از خود من بود. خب اینجا چی میخوایم؟ نیم میخوایم. نیم گفته بودیم این چیه؟ کاستومر نیم میشه نام فروشنده. نام فروشنده تکشم میبندیم و یک کپی میگیریم و به ترتیب توضیح
توضیحات، آدرس. اگه میبینید من اینجا به این حالت میگیرم، دکمه کنترل رو دارم، کلیک میکنم میکشم، دونه دونه رو انتخاب میکنم. موبایل یا تلفن ثابت میتونید بنویسیم، تلفن همراه. این تلفن ثابت که میشه فون و کد پستی و این هم که خانوادگی ناف میشن. این از اینا رو که نیاز نداریم اضافه و تمومی شد از مدل کاستمر انتیتی. اینو ذخیره میکنه. بعد یه انتیتی دیگه هم داریم دیگه، فاکتور. کجا کلاس میکنیم، می‌نویسیم فارسی نداشته باشه، فاکتور انتیتی. این هم پابلیکه و اعتراف آیدی داره. آیدی داره. اینا رو یک کپی نیاز نیست کپی بگیریم، چون نه بگیریم بهتر. یک کپی از این چه چیزایی رو میخوایم. از اینجا پروداکت نیم داریم، پروداکت نیم چی میذارم، تغییر کرده یک کپی شده. ببینم پروداکت نیم پرچس دیت این اضافه شده، متوجه نشدم. این پرچس دیت ما کپی یونیت پرایس کانت توتال و آخرین گزینه‌ام کامنت و بقیه هم پاک. نیاز نداریم، فقط اینطور برای یونیت. اگه میخوای همه رو ببینید سایزشون یکی، همه چی توی یه خطه، شیفت و آلت رو نگه داشته باشی، ببینید تا اونجایی که میخوایی، مثلا از پرایس تا توتال یکیه، میشه اینا ببینید انتخاب میشن، همزمان انتخاب میشه و میشه تغییرشون داد، همه زیر یه خطه. مثلا این هم بهتون بگیم، این هم میشه انگلیسی نیستی دیت تایم و گزینه بعدی هم که اتریبیوت دیسپلی بود. دیسپلی رو من دوباره یوزینگ میکنم و نیم اینکه نمیخواد کنترل ایکسش میکنیم و میاریم بالا دستمون بچه کنیم کانال نمیگیز نمیشه نام محصول تاریخ واحد یونیت اومد قیمت، یا بهتر بگیم
آخرین توضیحاتش هم بنویسیم. توضیحات تموم شد. این از این 2 تا اینتیتیمون رو تعریف کردیم و آماده کار. این هم فرم میل خودمون رو تغییر بدیم. اولین کاری که میکنیم تو فرم میلمون چیه؟ یک کنترلی تو Devexpress داریم به اسم فرم اسیستنت. اینو به فرممون اضافه میکنیم. خب کانورتش میکنیم. یه نکته اینجا فقط ببینید، دکمه F7 رو میزنم، ببینید داره از کلاس فرم تبعیت میکنه. من توی سایتم که بیاین تو بخش مقالاتش اگه بیاین برنامه‌نویسی کامپوننت، اینجا یه بار توضیح دادم که استفاده از داکیومنت منیجر و اینا رو توضیح دادم. اینجا گفتم منظورم چیه. شما میتونید از همین 3 تا ویدیو همین چند تا آیتمی که میخوایم استفاده کنیم رو ببینید. خب گفتم کلاس فرم خود دات نت داره استفاده میکنه. ما میخوایم از کلاس Devexpress احترام فرمش استفاده کنیم. کافیه فقط خودمون بگیم کاور اسکینیبل کنیم یا که خودمون دستی اونجا تغییرش بدیم. ولی وقتی کار راحت تر که هست چرا این کار نکنیم. ببینید شده احترام فرم دیگه. این فرم ما از فرم Devexpress داره از اون کلاس تبعیت میکنه و اینا تبدیلش میکنیم به ریبون فرم. اول از هر چیزی من یه راست به چپ کنم. میخوایم فارسی طریقه راست به چپ، بعد ریبون فرم. ببینید انواع کانورت ها رو داره. تب فرم داره و ریگال فرم همین حالت ساده بود و ریبون فرم که این حالتی که الان میبینیده. توی ورژن های این ورژنی که ما داره استفاده میکنیم 2015 ورژن 2015 من داره استفاده میکنم چون فارسی شده. قبلا هم تو ویدیو ها گفتم. الان شما میتونید از ورژن بالاتر همین Devexpress استفاده کنید. 2019 هست، ورژن 19 هست که فارسی شدهش فکر نکنم باشه، ولی 2018 فارسی شدهش توی سایت ها بریم بگردیم. پامیدا سافت هست که این کار کرده، میتونی ازش بگیریم. فعلا من این ریبون فرم استفاده کردم. خود حالت 2013 خوبه میذاریم و یه تنظیمات روی فرم رو انجام بدیم. ماکسیموم باشه، بزرگ شه. یه دونه اجرا میگیریم که فرم قبلی میاره بالا. پروژه قبلی کافیه اینو سلوشنمونه بیاریم و بگیم این پروژه ما ست از استارت پروژکت بشه. حالا اجرا میگیریم. این شد از فرممون. یه اسکین دیفالت Devexpress داره که دیفالتش همینه. جالبه، بد نیست، ولی ما از اسکین های دیگه خوشمون میاد. میگیم سلکت این اسکین رو بزنید و اسکیناش اینجا اضافه بشه. من خودم به شخص از ویژوال استودیو 2013 استفاده میکنم، لایتش. اینو خیلی دوست دارم، واقعا عالی. دارک داره، شما میتونید دارک استفاده کنید. اسکینای کارامل داره، نمیدونم اداری داره، همه رو میتونید استفاده کنید. ولی خب بروزش اینا هست. این شد از این. بریم یه دکمه هامون هم اضافه کنیم. اسمشو برید خود گروپشو. میتونید گروپ های دیگه هم بذارید. مثلا بگیم کاتگوری بذارید. بخشی کاتگوریشو پیج، یه پیج اضافه کنیم. مثلا اینو بذاریم. من اینو پین کنم. صورت عمل اون بالاتر شد. تیپسشو مثلا میکنیم گزارشات.
ثبت میکنیم، عملیات تصویری. حالا شما مثلا بر اساس گروه بندی که دارین انجام بدید، مثلا گروه انبار دارین، گروه نمیدونم حقوق و دستمزد دارین، بعد درس‌های مالی نگاه کنید میبینید گروه بندی های مختلف داره، انبار، نمیدونم حقوق و دستمزد، نمیدونم قسمت مالی خودشو داره. حالا میگم ما مثلا بخش عملیات داریم، بخش چی میگیم، بخش انبار، عملیات، بخش نمیدونم تعمیرات، این چیزایی که نرم افزاری که ما کار کردیم. تو بخش عملیات اصلی ببینید ما چی داریم؟ یه پیج گروه داریم، میتونیم گروه بندی کنیم. همینجا میشه گروه بندی کرد کارامونو. من تو این گروه مثلا میگم چی باشه؟ بخش عملیات اصلی، بخش مثلا بگیم اشخاص باشه. چرا میگم اشخاص؟ اشخاص میتونه هم مشتری باشه، هم میتونه پرسنل باشه. حالا ما فعلا مشتریش فقط داریم. یه راست کلیک کنید اینجا، اد باتن، ببینید یه باتن اضافه شده اینجا. من اسمش میذارم BTN کاستومر، کپشنش هم تغییر میدم به اسم مشتری. یه ایمیج داره اینجا، ببینید این دکمه‌ای که داره باز کنید، ببینید یه گلیفای داره، یه لارج داره و یه معمولی. خود دیو اکسپرس که نصب بشه تو بخش ایمیجتون یه تب اضافه میشه به عنوان ایمیج. من اینجا مثلا میزنم ببینم کاستومر داره، یعنی میتونیم از آیکوناش استفاده کنیم. میخوایم 32p در 32 باشه یا 16 در 16 باشه، هر دو سایز داره. فعلا ما میخوایم بزرگ باشه، میگیم اینه به عنوان مشتریمون در نظر میگیریم این باشه بهتره. ببینید حالت گلیفای خیلی کوچیکه، ولی لارج اگه باشه همون عکس رو بهش میدیم، لارج بهش میدیم، آیکونش بزرگتر شده. چون تعداد دکمه کمه من یا فقط آیتم علیکی اضافه میکنم. این اشخاص اینجا ظاهر شده. یه اجرا بگیرم اینو، ببینید خیلی زیبا شده، گروه بندی شدن، همه کارها میشه خیلی زیبا اینجا گروه بندی کرد. خب ببخشید، یه مشتری، خب میخوایم فرمش هم لود کنیم. اول فرمش ما ایجاد میکنیم، میایم یه فرم جدید میزنیم، اسمش رو میذاریم احترام کاستوم. اولین کاری که میکنم میرم دکمه F7 رو میزنم، گفتم کلاس فرمه، اکسترا بهش اضافه میکنم، کنترل نقطه، همون اولین یوزینگی که میاد اکسترا ادیتور، اینو اضافه میکنم. تموم شد. این فرم ما الان از نوع Devexpressیه، کلاس Devexpress اکسترا فرمه. اینم باید تو لفت بشه. اینو میخوایم چیکار کنیم؟ لودش کنیم. برای مدیریت فرم تو ویدیو هم گفته بودم، تو کامپوننت آموزش یک کنترلی داریم، داکیومنت منیجر. اینو به فرمون اضافه میکنیم و MDI پرنتمون رو میبینیم، اینو میذاریم روی افارم میل. تمام. اینو من دابل کلیک میگم و افارم مساوی نیو افارم کاستومر. فقط اینجا یه دیستینکت فرم رو بهش پاس میدیم. درسته؟ یک لحظه پرانتز باید
کنم پاس میدادید. نه دیگه نیاز نداره. نه اما اول درست بود. این دیای پرنت ایشو میکنیم دیس خالی نباید پاس میدنیم. اوکیه و افارمو داد شو. خروجی کار رو ببینید. شما قبلا اگه فرمی که توی برنامه ایجاد میکنید میدیدید که رو فرم میومد و خیلی بد میشد، مدیریت نشده بود. ولی الان ببینید فرم من به حالت یه تب زیبا اینجا ایجاد شده. نکته جالبش اینه که میتونیم همزمان چندین فرم داشته باشیم یا از همین یه فرم خاص ببینید میتونم چند تا باز کنم همزمان کار کنم. یعنی بیام الان یه عملیاتی مثلا حکم مأموریتی توی ارگان ها هستش ما داشتیم، حکم مأموریت میزنم وسط یه نفر میاد میگه آقا اگه میشه این سند سوخت فعلا برای من بزن، من عجله دارم برم. حکم مأموریت نصف باز نگه داره، میاد فرم سند سوخت کنارش باز میکنه، کاراش انجام میده. به همین راحتی میتونیم هم از امکاناتش استفاده کنیم، راحتی خیلی خوبی داره. همین که همزمان دو تا گزارش رو با هم مقایسه کنیم. به چه حالت؟ مثلا دو تا گزارش رو میذاریم به این حالت کنار هم، تو دو تا فرم جدا هم، دو تا گزارش جدا هم. میتونید کنار هم این دوتا رو با هم مقایسه کنیم و اون حالا تحلیل و آنالیزی که دارین رو استفاده کنید. میخواین کنار هم بذارید، میخواین پایین بذارید، هر حالتی که دوست دارین این فرم برای شما عملیات انجام میده. خیلی امکانات خوبی داره، پیشنهاد میکنم ازش استفاده کنید حتما. اینم که میتونیم به هر فرمی که دوست داشتین با این گزینه کشویی بهش مستقیم برسیم. شاید تعداد فرم زیاد باشه رد بشه از این صفحه و نبینه. اینجا میزنید فرم مورد نظرتون رو پیدا کنید. اینم یه عملی دیدین فقط با چند تا کدنویسی خیلی ساده داریم این کارا رو انجام میدیم. این شده از فرم اولمون که فقط لودش کردیم. حالا بیاییم فرممون رو طراحی کنیم. فرم کاستومر. اولا که من یه دونه تکستش درست کنم بشه مشتری که زمانی که لود بشه بالا کپشن درستی داشته باشه. ببینید بالا کپشن درستی داشته باشه. حالا قسمت بعدی کارمون چیه؟ اضافه کردن یه بار منو. یه بار منیجر اضافه میکنیم، بهمون منوهای مختلفی میده. من اینو بیارم پایین‌تر، اینم پاک میکنم، نیاز نداریم. منوهای مختلفی داره میده. ما حالا میتونیم ازش این منو توی وی اس هم وجود داره ولی اینجا قوی تره. اسمش رو تغییر نمیدم چون تعداد زیاد نیست، بخاطر همین اسمش رو تغییر نمیدم، فقط سریع کار میکنیم. این کنترل یه قسمتی داره به اسم آپشن بار. اینجا ببینید من اجرا بگیرم اول، بذارید دو تا حداقل باتون داشته باشه، مثلا جدید و مدرکیه ویرایش و حضب. یادتونه دیگه گفته بودم روشون کلیک کنید میتونید بهشون ایمیج بدید. ایمیج هایی که خود دوکسپرس هم داره مثل نیو 16 پیکسلیش انتخاب میکنید. بعدی میشه سیو. میتونید از این سیو خوبه.
ادیت، فکر کنم این ادیت خوب باشه و آخری هم که میشه دلیت، این هم دلیتش. الان فقط متنا وجود نداره، بعضی به این حالت دوست دارن بعضی نه. مثل من برای منوی اصلی خوشم میاد، روش راست کلیک میکنید ایمیج اند تکست، هر دو رو میگم نمایش بده. این شد از این. حالا خروجی رو ببینید. ببینید این شد منو. فقط ببینید اینجا این حالتهای دکمه‌های اضافه وجود داره، این بغل درگ درابش فعاله. اینا رو ما برای اینجا نیاز نداریم. شاید یه جای نیاز باشه، برای فرم نیازه مثلا درگ دراب کنیم یا پایین بیاریم کنار بذاریم، چه امکاناتی رو میشه بهش داد، ولی اینجا ما نیاز نداریم. همون بالا میخوایم باشه و کشیده باشه، اینا رو نیاز نداریم. اگه دو تا هم باشه همزمان میتونیم درگ دراب کنیم بذاریم کنار هم، ولی میخوایم اینجا این امکانات وجود نداشته باشه، فقط میخوایم بالا باشه. روش کافیه روی خود منو کلیک کنید، رو باتماش نه، تو آپشن بارش ببینید یه دونه میگه حالا کویک کاستوم که همون دکمه کناریه، اینو میگه برداره. یه قسمتش درگ درابه که این دکمه اینجا رو برداشت، دقت کنید اون حالت درگ درابش رو برداشت. و آخری هم این دکمه یوز هول رو، اینم میگه کامل سطح رو بپوشونم که کسی هیچ کنترل دیگه، هیچ بار منوی دیگه بهش اضافه نشه. خب این شد از قسمت بالای کارمون. اسماشون هم اوکی کنیم برای دکمه حداقل btn new btn save btn edit و btn delete. خب اینا رو هم انجام دادیم. من یه فرم لود اول ایجاد میکنم و دکمه هاشون هم ایونت کلیکشون هم میگم ایجاد شد و فعلا تا اینجا کارمون اوکی شد. بریم قسمت پایین کار. یک گروپ کنترل اضافه میکنم، گروپ کنترل Devexpress. این اضافه میکنم، داکش میکنیم به سمت بالا. این داک به قسمت بالا آره فعلا اینجا باش. من یه بذاریم کنترلی هست به اسم استند الون. ببینید اینو من اضافه میکنم اینجا. این میتونیم هر جا بذاریم و داکش کنیم پایین. من خود تو فرم خودم داکش کنم پایین اینجا و از این بار منیجری که دارم بگم یک کرییت تولباری برای من انجام بده. این کرییت تولبار اینو ایجاد کرد. حالا اینو میتونم بندازم توی این استند الونه. هر جا این استند الونه میخواد اینجا باشه، بالا باشه، تو هر گروپ باکس دیگه، تو پنل دیگه باشه، میشه این تولبارامون رو داخل این استند الون انداخت. اینو من فعلا فقط گذاشتم، بعد کاراییش بهتون میگم کجا. اون همون کارهایی که برای بالا کرده بودیم انجام بدیم تو اینجا باشه. قسمت بعدی کارمون تو گروپ پنل چیه؟ لایوت کنترل. میتونیم لایوت کنترل بذاریم، میتونیم لایوت کنترل نذاریم. دو تا طراحی خاصه. من اینجا رو تو این فرم با لایوت کنترل کار میکنم، تو فرم بعدی بدون لایوت کنترل کار میکنیم. این لایوت کنترل اینجا میندازیم، میگیم فیل بشه به گروپ باکسمون، کامل داک بشه به گروپ باکسمون و این شد لایوت کنترل ما.
قسمت بعدی کارمون چیه؟ میاییم ویزیون رو باز میکنیم، بعد کاستومر نیم، فامیلی، پستال کد، فون، مودوایل، آدرس، کامنت. 1 2 حالا اینا به ترتیب نیم، فامیلی، پستال کد. کنترلی که داریم چیه؟ تکست ادیت توی Devexpress. یکی میندازیم، یکی دیگه هم میندازیم و یکی دیگه هم اضافه میکنیم. و فون داریم عددیه، موبایل هم عددیه، آدرس کامنت هم که ببینم چند تا شد. 1 2 3 1 2 3 4 5. آره همون دو تای دیگه هم بالا میذاریم. این بشه آدرس، این هم بشه توضیحات. کنترل عددی مونم به اسم چی هم؟ اسپین ادیت. اسپین ادیت اضافه میکنیم این قسمت آخر. فکر کنم 2 تا بود اگه اشتباه نکنم. اینم فون، موبایل درسته. به ترتیب بریم نام مشتری، خانوادگی، کد پستی، تلفن، موبایل، آدرس و توضیحات. این شده از کنترل های ما. اسم گروپ کنترل رو میگیم مشخصات مشتری. از این و این میاریم بالا. کمی فقط منظمش میکنیم. حالا میگیم شما فقط کافیه عرض لایت کنترلتون رو بگیریم، واید تقسیم بر تعداد کنترلاتون بکنیم، مثلا 914 تقسیم بر 5 کنیم، منهای پدینگی که داره. این پدینگ 10 پیکسل دیگه میتونید دو طرفش 10 پیکسل فاصله دارید. منهای 20 یعنی 914 منهای 20 تقسیم بر تعدادشون کنیم. سایز درست هر کدوم در بیاد. فعلا نمی‌خواید چی کار کنید، فعلا به همین روال ببینید چنین فرمی رو طراحی کردیم. این شد قسمت ثابت فرممون. و بعد اینکه ذخیره شد یادتونه که تو گرید بعد نمایش میدادیم. گرید ما کجاه؟ این پایین قرار میدیم. اسمش هم چی بود؟ گرید کنترل. گرید کنترل این رو اضافه میکنیم به فرممون و داکش هم فیل میکنیم. این از این گرید کنترلمون فقط کافیه. یادتون میگم کافی بود فقط بایندش کنید. دیتا سورسش رو اد پروژکت میکردیم، آبجکت و توی پروژکت کاستومر پروژکت، توی پروژکت انتیتی و کاستومر اون تیکش میزدیم و فینیش.
وای میسادیم تا کامل ستونهای ما رو ایجاد کنه. حالا اون ستونهایی که نیاز ندارین میتونید پاک کنید یا ویزیبلش رو ببینید. یه دکمه در ران دیزاین، یا میتونید از این تیکه ران دیزاین بزنید، یه دکمه ران دیزاین رو بزنید و وارد دیزاینرش بشین و تو بخش کلاس اون ستونهایی که نمیخواین مثلا حذفش کنید، ریموو کنید با این دکمه، یا اینکه مثلا بیاین اینجا کلام آیدی رو بزنید، ویزیبلش رو فالس کنید. ببینید الان ستون آیدی وجود نداره. یا مثلا بگیم آدرسش رو نمیخوایم ببینیم یا توضیحاتش رو نمیخوایم ببینیم. بگیم همین هر دو مورد رو بگیم مثلا نمیخوایم ببینیم. ببینید ستونش کمتر شده. اوکی، این از این. حالا بیاییم اسماشون هم یکی کنیم. وقت آموزش داره به 1 ساعت میرسه. احتمالاً به ویدیو بعدی میریم اینو ادامه میدیم، چون همین یه فرم بزنیم. فرم بعدی هم همین منواله، فقط با کمی تغییر کوچیک. بذاریم ستوناشون رو اوکی کنیم. کاستومر نیم میزنیم txt کاستومر نیم. کد و تکست گرفتم به خاطر اینکه امکان داره هر چیزی بزنن. اینو اشاری گرفتیم، عددی گرفتیم این دوتا رو، چون فقط عدد میزنن. حالا یه نفر میگه نه ما شاید میخوایم جدا جدا بنویسن، رشته ای میگیرن. اون بستگی به نوع طراحی خودتون داره. این از این درسته، تموم شده. حالا بریم طراحی‌های اولیه رو انجام بدیم. من بار اول پیج گروپ ما انیبلش رو فالس میکنم. اوکی، یه جدید میزنم. یه متد برای بالای جدید اضافه میکنم. پریویت void clear clear کنترل اسم تابعمون باشه. این txt customer name dot textش باشه string dot mpt. از این یه چند تا کپی میگیرم. txt customer family txt postal code txt phone txt mobile و txt address و txt comment دیگه. کامنت رو اضافه نکردیم یا txt نداشتیم، خالی نوشتیم. میاییم اضافهش میکنیم txt comment. بقیه دیگه نیاز نیستن، فقط فون و موبایل رو به جای تکست بهش، چون عددی هست بهشون ادیت ولی دارن و مقدارش هم نال میدیم. مقدار نال بهش میدیم. تمام. اینو اینجا میگیم گروپ پنل
کنترل انیبل مساوی ترو و کلیر کنترل. این شد دکمه نیو. ببینید غیر فعالن، زمانی که دکمه نیو زده میشه فعال میشه و اگه نوشته باشه خالی. این از این. میریم بخش بعدی، بخش ذخیره فرمونه. از اینجا به بعد کمی مهمه. من میام یه پوشه ایجاد میکنم برای پروژمون. سریع خواهشم بسته شو. گلون یک کم داره میگیره، یک خورد سریعتر این رو میزنیم. میگیم ریپو ریتوری و کلاس کاستومر ریپو چیزه ریپو ریتوری. اوکی و یک پابلیکش میکنیم و شروع میکنیم به نوشتن. اولین چیزی که داریم چیه؟ اده. میگیم پابلیک void add customer. کاستومر ما چی میگیره؟ یه انتیتی میگیره. انتیتیمون چیه؟ آبجکت. میگیم کاستومر انتیتی OBJ. یه آبجکت کاستومر انتیتیه که من یوزینگش کنم. خب این از این و شروع کنیم. من قبلشون این فرم که گذاشتم بابت این کانکشن استرینگ بود که این کانکشن استرینگ رو نیاز داشتیم اینجا که دوباره ننویسیم. همون دیتابیس، همون یوزر، همون آدرس، همه چی همونه. فقط کافی اینجا دوباره بیان بگیم یوزینگ ID کانکشن. اگر نشناخت باید کافیه یوزینگش کنید. DB مساوی نیو SQL کانکشن و این هم یوزینگش میکنید و آدرسش هم که همون کانکشن استرینگ ماه. تمام. حالا میگیم db execute Dapper هم یوزینگ میشه و خب کوری که میخواستیم اسم پروسیجرمون چی بود؟ کاستومر اکزیکیوت. اینو بهش میدیم و قسمت بعدی کارمون چیه؟ فرستادن پارامترمونه. میگیم نیو که روش اولین چیزمون چی بود؟ کایند مساوی 1 و بذاریم من این رو بیارم زیر هم که چیز درست درمونی باشه. کایند بعد پارامتر بعدیمون چیه؟ از اینجا میشه استفاده کرد. ببخشید این کاستومر نیم مساوی OBJ تا کاستومر نیم. این باید کپی میگیرم چند تا و سریع انجامش میدم.
اینا رو پیست میکنیم همه رو. کپی و تمام. تا اینجا باید دیگه نیاز نداریم. اینا شدن کامنت های ما و قسمت بعدی گفته بودیم ترانزکشن که نیاز نیست نال میدیم. قسمت بعدی تایم اوتمون نال میدیم و قسمت آخرش هم کامنت تایپ بود. کامنت تایپ داد استفاده پروژه می نویسیم و می بندیم. بیارم بالا. این از این اکزیکیوت شد. تغییر اد کاستومر. بیایم اون ازش استفاده کنیم. کوریشی که نوشتیم میگیم پریوید اد خب یه ترای کچ هم میذاریم. ایکس لین آخر درست کنیم. خب چی داریم؟ گفتیم ریپوزیتوری داریم. میگیم کاستومر ریپوزیتوری یوزین داره مساویه مدل مساویه نیو کاستومر ریپوزیتوری. بعد چی باید بدیم بهش؟ باید یه آبجکت بدیم. بگیم مدل دات اد کاستومر. اد کاستومر من چی میخواد؟ یه انتیتی از نوع کاستومر انتیتی. پس قبلش بریم اینو ایجاد کنیم. بگیم وره اول بذار اینو من بگم ریپ و مدل مساوی کاستومر انتیتی. اینو من یوزینگش رو انجام بدم. بعد نیو میشه اینجا قصه میشه. خب این کاستومر انتیتی من چه چیزایی داره؟ یه دونه کاستومر نیم داره که مساوی txt نیم و دات تکست. طبق معمول کپی کاستومر فامیلی. بذاریم من این ویدیو رو که دیدیم اینو میذارم این مانیتور بغلیم که سریعتر بتونم ببینم. بعدی پستال کد فون و موبایل فون موبایل. بعدیش هم آدرس و کامنت. نیاز نیست تکست کامنت تکست آدرس تکست موبایل تکست فون تکست پستال کد و تکست کاستومر فامیلی. فقط فون. حالا میتونیم به این مدلمون رو که از نوع
کاستومر انتیتی به اون ریپوزیتوریمون پاس بدیم و شروع کنه به کار کردن. هاردور نمیده، خطا نمیده. فون رو استرینگ گرفته بودیم. کاستومر انتیتی ما کجا؟ استرینگ گرفتیم همه رو. آنم مشکل نیست، همه باید استرینگ باشه، فقط توی ورودی چی کار کردن درسته. همه چی اوکیه، داره انجام میشه. اینجا هم میگیم اکسترا کپسلاک باشه، اکسترا مسیج باکس برای خود دیوکسپرس شو میگیم x.message و تایتلش میگیم فلان و میگیم مسیج باتنش باشه اوکی، مسیج آیکونش هم باشه ایرور میبندیم سیمیکالون آخر و اینجا میگیم خطا در برنامه. اوکی، اینو تست بگیریم ببینیم درست کار میکنه. یه عدد دیگه عدد میزنیم و میریم برنامه رو چک میکنیم. این مشتری نیو نام مثلا میزنیم هدیه فلا کد پستگیر فلان تلفن اینم درست میکنیم که اشاری اینا رو برداریم همه چی اوکیه. آدرس این و توضیحات هم این. ذخیره رو میزنیم. چی گفت؟ میگه پروسیجر فانکشن کاستومر اکزیکیوت اکسپت پارامتر آیدی نه سابلت. میگه آیدی رو ما ندادیم به پارامتر چیمون. خب این پروسیجر رو ببینیم. این بود. آیدی رو بگیم چی؟ یه نال فقط بهش اضافه میکنیم. دوباره چک میکنیم. ببینید بذارید اینجا من تست بگیرم. مرسی شما کنید. من آیدی رو اینکریمنت این موردی چیز رو چک کنم قبل اینکه این کار رو بکنم. کاستومر دیزاین ست پرایمری الوناله این اوکی، مشکل از این نیست. برای چک بکنم
بذار الان اینو یکی نال اضافه کنم مساوی نال خطا ببینیم نه دیگه خطا نداره اما مساوی نذاشته بودم کاستمر یه دونه تاپ هزار بگیرم یعنی اولی درد شده. خب ولی تو خروجی ما فعلا ندیدیم دلیلش اینه که لودش نزدیم. بذاریم کدو کمی تغییر هم بدیم. بعد اینکه ذخیره شد یادتونه گفته بودیم یه پیغام بده دیگه اکسترا مسیج باکس دات شو و این و بازم مسیج باکس باتون اوکی مسیج باکس آیکون مثلا بگیم اینفورمیشن میاد پایین و اینجا میاد دیگه در موفقیت انجام شد و این هم که میشه بگیم مثل موفقیت فعلا اوکی. قسمت بعدی کارمون چی میشه؟ کلیر کنترل و گروپ پنل ما انیبلش فالس میشه. حالا یه دو دیگه اجرا میگیریم. کد پستی این رو دیگه علیکی وارد میکنیم و ذخیره رو میزنیم. در موفقیت انجام شد خالی شد و همه چی بسته شد ولی باید دکمه ذخیره و ویرایش اینا هم باید خاموش بشن قاعدتا. اینا رو هم اضافه میکنیم بهش به این صورت که btn save.enable برابر false از همین کپی میگیریم این میشه edit این هم میشه delete. همین رو باز نیاز داریم نیو زمانی که زده میشه من اینه کپی بگیرم زمانی که نیو زده شد سیف میشه ترو اونا میشن فالس و پیشورز همشون هم انیبلی که داره فالس فالس و فالس. حالا خروجی رو ببینیم ببینید هیچ دکمه ذخیره رو هیچی فعال نیست. جدیده که میزنن تازه ذخیره فعال میشه شما میتونید کدتون رو بزنید. حالا ببینید لیستمون هم بزنیم همون چیزی که تو جلسه قبل کار کردیم این عدد جمع میکنم این هم میزنیم و میریم توی بالای فرمولمون یه دونه void customer list یه ترابی کش داره و عدم کجا همین رو کپی اوکی. خب حالا بریم ریپوزیتوریش هم بزنیم دیگه. میریم اینجا میگیم public
void که نداره، لیستی از customer entity customer list کنترل کادی رو میزنیم using ID connection b مساوی new best connection. اینا دیگه خودتون میدونین دیگه چی کار باید بکنیم. سریع فقط داریم میزنم که به مرحله اصلی برسیم. اینجا فقط کافی یه ریترن بزنیم db.query. مدلی که میخوایم برگردونیم چیه؟ customer entity پرانتز و SP ما پارامتر که نداره نال و چیزی که داریم یه پارامتر داره چرا نیو کایند یک بعدی چیه یکی هم که ترانزکشن نال ترو و تایم اوت هم نال و کامنت تایپ ما که استورات پروسیجر. استورات پروسیجر هستش و آخرش هم ببینیم یه دات تو لیست هم اضافه میکنیم که تبدیل به لیست به شما برگرده. اسمش چی بود؟ میریم اسمیمون هم میاریم کاستومر کوئری. من ببخشید یک اکزیکیوت پاوز کنم. خب دوستان عذرخواهی میکنم یه لحظه یک پاوزی بین ویدیو پیش آمد. خب دوران قرنطینه، حالا نمیدونم چرا مهمان اومد تو این قرنطینه بودن 27 اسفند 98 الان همه تو کرونا مهمان میاد برامون. خب ما تا اینجا اومدیم کاستومر لیست خب اونا ریپوزیتوریشو زدیم دات تو لیست کردیم و حالا بریم تو پروژه خودمون اینو فراخوانی کنیم. تو پروژه‌مون هم کافیه فقط اینجا یه مدل ریپوزیتوری بسازیم، یعنی بگیم ریپوزیتوری کاستومر ریپوزیتوری مساوی نیو ریپوزیتوری. اینم میزنیم و فقط کافیه گرید کنترل خودمون دات دیتا سورسشو مساوی rep دات کاستومر لیست مقادیرشو بگی فراخوانی کن به داخل دیتا سورس. حالا هر جا که نیازه این کاستومر لیست رو فراخوانی میکنیم. اول اینجا فرم لودمونه، بعد توی اد زمانی که با موفقیت انجام شد اینم اینجا میگیم گریدمون دوباره رفرش کنه. فقط باید بیاین جایی که کوئری که زده بودیم برای کاستومر یادتونه دیگه آیدی گفتم یه موقعی نال هم باید باشه که برابر نال قرارش میدیم. اینم اکزیکیوتش میکنم میاد پایین و یه بار برنامه رو اجرا بگیریم. من مشتری رو میزنم. ببینید الان فرم لود شده، داده ها لود شده. من یه جدید میزنم، مثلا میگم پارسا فلا با کد پستی فلان و شماره تلفن و
مشخصاتی که اصلا نیاز هم نیست مثلا اینو بدیم، ذخیره رو میزنیم. درج با موفقیت انجام شد. گریدمون رو نگاه کنید، آخرین سطح پارسا اضافه شد، کنترل ما همه کلیر شدن و ولشون هم فالس شد، دکمه ذخیره هم فالس شد. خب دوستان این جلسه تایمش خیلی بالا شده، من فعلا این قسمت رو تمام میکنم. جلسه بعد اتمام کار این فرم و چون این فرم و فرم بعدی یکیه زمان زیادی نمیگیره، فقط باید بیام از گرید کنترل یه چند تا موردی، چند تا آیتم ها، آپشن های قشنگی که داره رو کامل نمیشه گفت. اون آیتم های تازه مثلا میشه گفت شما بخواید کار کنین میتونید از این آپشن ها استفاده کنید، چون گرید کنترل آپشن های خیلی زیادی داره و باید برای خودش مثلا یه آموزش جدایی ما ویدیو ضبط کنیم. فعلا یک آپشن های خیلی ساده شو میگم که همون آپشن های ساده رو میتونید تو پروژه هاتون استفاده کنید، بهترین استفاده رو هم ازش میتونید بکنید، واقعا هم کاربران کارشون راه میفته و ازش لذت میبرن. پس ما رو تا جلسه بعدی همراهی کنید، ما سعی میکنیم جلسه بعد تمومش کنیم و برسیم به نکته اصلی دپر. خب مرسی که تا اینجا ما بودیم. فعلا خدا نگهدار.